بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. برادران گرامی محترم که خبر استین ما سلسله دروس درباره اعتماد به نفس یعنی سلف کانفیدنس را مطالب بیان منم شروع کردم و امیدوار هستم که مطالبی که بیان منم شما عزیزان و جوانهای عزیز و او فایده های و اثار مثبت سلف کانفیدنس که خدمت شما میگم اونها را به دقت گوش کنین و در زندگی خو شخصی خو در اجتماعی خو خانگی خو اپلای منین. والدین ما میتر زیاد توجه کنن طرف ازی مطالب و در مختلف مراحل زندگی اولادهای خو را موتیویت کنه و توجه دلاو کنه که اونها اعتماد به نفس داشته باشن. به هر حال در مسائل دنیوی که در این حالات و کرایسیس های دنیا جوانهای ازمو بلکه من حیث القوم مو بسیار ضرورت داره که من ازمو یک سلف کانفیدنس و اعتماد به نفس پیدا شونه. فواید سلف کانفیدنس ما در شما گفتم مو رسیدی در سیمنه فایده و آثار مثبت چیه که پایداری در راه هدف. عزیزان محترم یکی از آثار مثبت سلف کانفیدنس یا اعتماد به نفس ایه که انسان اگر اعتماد به نفس مالک شی باشه او در راه هدف و پایدار است، مستحکم است، مشکلات شیره کافایش سوست نمونه و امو هدف خور کی معین کده ای سلف کانفیدنس و اعتماد به نفس ای رو وادار مونه پوش مونه تاو دازو هدف خو برسه. مشکلات اگر روی بریشونه ایمونی چی قدرت ازیر داره که تحمل کنه سختی ها را و دیگه مصیبت ها را آزمایش های دنیوی را امتحانات الهی را بسیار د خوب انداز ایمیتنه که چی مقابله کنه و سرفراز که است برشونه. و عمومی تاریخ هم میخوانی که حضرت یوسف علیه السلام مطابق قرآن و که سوره قصص یعنی بهترین داستان های از قرآن و داستان حضرت یوسف علیه السلام است. حضرت یوسف چون اعتماد به نفس داشت، البته توکل علی الله که ما گفته بودیم قبلا، امی اعتماد به نفس شی ایرد از زندان که 7 سال من زیاد باست مدت اضافه شد ایره از اوضوع هدف الهی شی پس نکد بلکه ای او مشکلات را که است بسیار د خوب انداز پشت سر گذاشت و از او بعد امات عزیزی مصر جور شد و بسیاری از افرادهای مصر را مسلمان کدک و زیر پرچم توحید که است آورد. مو درسی از یوسف علیه السلام داستان چه امیر متوجه میشه که انسان اعتماد به نفس اگر داشته باشه البته در طول اعتماد به خداوند متعال او د منزل و مقصود خو کسته میرسه. لذا دیگه هدفی که سیمنه آثار مثبت و فایده مثبت اعتماد به نفس میه که انسان در راه هدف و پایداری و استحکام کسته نشو میده. امیر امام علی علیه السلام میفرماید که فی تصارف الاحوال تعرف جواهر الرجال. با تغییر شرایط و اوضاع و احوال ذخایر و گوهرهای فطری مردان کسته مگه شناخته میشه. وقتی که شرایط تغییر کرد، اوضاع تغییر کرد، وضعیت و زمان حالات کسته تغییر کرد، امو ذخایر و ابیلیتی های درونی و او گنجه های درونی انسان ها و مرده ها که شناخته میشه. واقعا میتره در مشکلات انسان خود متوجه میشه که ما چقدر کم همت است و ما چقدر بزدل است و ما چقدر کست منیم بعض صلاحیت ها موجود نیه. لذا مشکلات که روی بوری بایه او تیم متوجه میشه انسان که مابین از شخص چی صلاحیت ها هست. لیکن کسی که اعتماد به نفس باشه و کسی که سلف کانفیدنس داشته باشه او خود به خود امو قیمت خوره، امو خزانه درونی خوره، گنج درونی خوره برای افرادها، برای انسانها و برای رشته دارای خو، برای معاشره خو او نشو میده. لذا امیدوارم که مو اعتماد به نفس را و سلف کانفیدنس طرفش توجه میدی و زیبات که ما راحل هایشی مگم یعنی مطلب امو عوامل سلف کانفیدنس که مگم چطور انسان میتونه منیخ پیدا کنه اونها را شما توجه منین. فی الحال خمو درباره فایده هایشی درو مطالب دربارهش دیسکس منی. خداوندی متعال شما عزیزان را، شما جوانها را از این نعمت عظیم بهره مند کنه و ساتھ عظیم که ما به مشکلات به خداوندی متعال توکل کنی و اعتماد به نفس را در طول اعتماد به خداوندی متعال قرار بدی. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.